ماه نور و رحمت و غفران کجا هستی؟ بیا ماه شوق. به نام خداوند بخشنده و مهربان. از انس خداوند از او راضی باد روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: سحرخوری بکنید زیرا در آن برکت است. روایت بخاری و مسلم. رمضان اهلا بك رمضان نرقى بك رمضان. علما در شرح این حدیث میگویند پیش از دمیدن صبح در ماه رمضان سحرخوری نمودن سنت است. پیامبر صلی الله علیه و سلم سحرخوری ماه رمضان را تشویق نموده آن را برکت گفته است، زیرا انسان با تناول در سحر نیروی نو برای عبادت گرفته از تأثیر گرسنگی برای عصبی شدن امین میماند. همچنین روزدار در وقت سحرخوری نمودن به ذکر و یاد الله مشغول شده برکت زیاد را به دست می آورد، یا به طعام سحرخوری اش نفران محتاج را شریک گردانیده ثواب زیاد به دست می آورد. پیروی از سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم ثواب و برکت دارد و از جمله سنت ها پیش از صبح خوردن خوراک سحری است. رمضان اهلا بك رمضان نرقى بك رمضان. بله برادر و خواهر عزیزم، سحری خوری یکی از سنت های پیامبر صلی الله علیه و سلم می باشد. هر کسی که این سنت را عملی گرداند انشاءالله ثواب می گیرد. و شخصانی هستند می گویند که در سحر اشتها نداریم، چیزی خورده نمی توانیم، پس حداقل خسته چیزی کمی خورید یا آب نوشید تا از این سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم خود را محروم نکنید. بله سحر خستن کاری آسان نیست، لیکن شما بر ضد نفس خود مبارزه برید. پس با سحرخوری پیروی از سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم کرده از ثوابش خود را محروم نکنیم. و سلام بر آن شخصانی که راه هدایت را پیشه گرفتند.